تو این ویدیو میخوایم با فیلتر بلر عکسمون رو شارپ کنیم. همراه ما باشید. سلام، فرشید یار محمدی هستم و میخوایم که با فیلتر بلر عکسمون رو شارپ کنیم. یک چیز فوق العاده عجیب و حیرت آوریه. بریم ببینیم که به چه شکله. خب ما اینجا یه دونه عکس رو داریم و میزان شارپش رو هم داریم میبینیم که به چه شکله. کنترل جی رو 2 بار میزنم تا 2 تا کپی از عکسم بگیره. کنترل آی میزنم تا عکسم رو اینورت کنه و مودش رو روی حالت ویوید لایت میذارم. میرم سراغ فیلتر و بلر، گازیان بلر یا گاشن بلر. خب اینجا میتونیم یه عددی رو بدیم که هر عددی اگر بدیم، هر چقدر بیشترش کنیم میزان شارپ شدن عکسمون خیلی بیشتر میشه و میزان شارپ بودن رو میتونیم از جزئیات ببینیم. مثلا اینجا جزئیات حساسمون موها هست که اگر کمش کنم میبینید که خیلی کم تحت تاثیر قرار میگیره. اگه بخوام بیشترش کنم بیشتر میشه. من یک مقدار عدد رو بالا میبرم تا بخوایم بهتر ببینیم که به چه شکله. اوکی رو میزنم و این دوتا لایه رو با هم دیگه میگیرم. کنترل جی میزنم، یه گروپ قرار میدم و مودش رو روی حالت سافت لایت میذارم و اینجا دارید میبینید که چه شارپ فوق العاده عالی، مخصوصا تو قسمت موها برای ما با وجود اومده. زوم میکنم ببینید چقدر بافت رو طبیعی و عالی برای ما شارپ کرده. روی یه عکس دیگه هم پیاده کنیم ببینیم که به چه شکلی. خب کیفیت عکسمون رو داریم میبینیم، زیاد راضی کننده نیست و یک مقدار حالت بلر داره. کنترل جی 2 بار میزنم، مودش رو حالت، قبل از اینکه مود رو حالت تغییر بدیم کنترل آی میزنم، مودش رو حالت ویوید لایت میذارم. فیلتر بلر، گاشن بلر و عددی که ما میخوایم عکسمون شارپ بشه فکر میکنم یه مقدار زیاده، کمترش میکنم. اوکیه و این دوتا رو میگیرم، کنترل جی میزنم، زیر یک فولدر قرار میدم و بلند مودش رو حالت سافت لایت میذارم و خب اینجا دارید میبینید که عکسمون به چه میزان الان برای ما شارپ شد و یک حرکت فوق العاده عجیبیه. حتی از تیتر ویدیو هم آدم تعجب میکنه با بلر بشه یک عکس رو شارپ کرد. فرشید یار محمدی هستم. اگر به این دسته از ویدیوها یعنی آموزش فتوشاپ به زبان فارسی، به زبان ساده و البته کاملا رایگان اگر علاقه‌مند هستید، همین الان میتونید کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا اگر ویدیوی جدیدی گذاشتیم اعلانش برای شما بیاد و بتونید تشریف بیارید و ویدیو رو استفاده کنید. چند تا ویدیو هم اینجا من معرفی میکنم خدمتتون تا اینکه بتونید بررسی کنید و ببینید و استفاده کنید. ویدیوهای مربوط به ادیت عکس‌های فضای باز. ممنون از اینکه همراه ما هستید و همراه ما باشید.